میشه بفهمم چیه که این وقت شب اومدی و نمیشه بذاریش برای بعد؟ این پیامک از یک اکانت فیک فیسبوک برام اومده. ایوا، پیامکی که برای من اومده هم از همون اکانته. یعنی تو منو کشوندی اینجا برای همین مسئله؟ معلومه آوردمت اینجا چون نمیخواستم کسی ازمون عکس بگیره. نمیشد بریم جایی که ازمون عکس میگیرن. اینجا هیچ کس نیست، به خاطر همین. فکر میکنی کی عکس رو فرستاده؟ یه نفر که میخواد ما رو گیر بندازه. یه نفر که میخواد فاتحه همونو بخونه، نه فقط ما رو گیر بندازه. اگه میخواست اذیتمون کنه فوراً عکس رو میداد به پلیس، برای خودمون نمیفرستاد. یعنی چی میخواد؟ نمیدونم، شاید میخواد اخاذی کنه. مهند، من حس میکنم عامر هنوز زنده است. حس میکنم نمرده. تو چی داری میگی؟ همین که گفتم، به دلم افتاده. وقتی یه چیزی به دلم میفته همون میشه. عامر همه چی رو راجع به ما میدونه. الان داره اتفاقای این اواخر یادم میاد. رفتارش با من، کاراش، مدل حرف زدنش با من خیلی عجیب و غریب بود. من مطمئنم عامر زنده است و میخواد همون بلایی که فکر میکنی یا سرمون بیاره. تو چرا همون موقع نگفتی؟ فکرشو نمیکردم، ولی الان مطمئنم. چون نمیدونم کیه که این همه وقت عکس رو نگه داشته و برومون نیاورده. یعنی تو فکر میکنی اون این عکس رو برامون فرستاده؟ غیر از اون کی میتونه باشه؟ اصلا به کی میتونی شک کنی؟ بدبخت شدی رفت مهند. یعنی اصلا وحبی بهش هشدار داده؟ اونم داشته زاغسیامونو چوب میزده. معلوم نیست، شاید چیز دیگه ای باشه. چون اصلا منطقی نیست که عامر فکر کنه تو میخواستی اونو بکشی. مهند، تو مطمئنی که دوتا قرص رایسینو انداختی تو فنجونش؟ تو چی داری میگی؟ یعنی چی مطمئنی یا نه؟ معلومه مطمئنم. نمیدونم چرا حس میکنم داری به هم دروغ میگی.